مرگ قطعی روبروی من بود. از ترس بدنم خشک شده بود. اما آن زن به جای کشتنم گفت دشمن من نیست. وقتی به نماد روی لباسش نگاه کردم، فهمیدم با یک جادوگر واقعی طرفم. او خودش را نایت اندیل معرفی کرد و زیبایی و حضورش شوکه‌ام کرد. پرسیدم چرا اینجاست؟ و جوابش غافلگیر کننده بود. گفت برای نجات آنا آمده، چون شنیده بود یک جادوگر اینجا زندانی شده. اما وقتی دید من نه تنها آنا را نکشتم، بلکه از او و نانا مراقبت هم کردم، تصمیم گرفت فقط مرا زیر نظر بگیرد. بعد فهمید نانا هم یک جادوگر است و از طرف انجمن جادوگران از من تشکر کرد. نایت اندیل کنار تختم نشست و از من خواست آرام باشم. با اینکه هنوز از چند دقیقه پیش که تیغه را روی گلویم گذاشته بود می‌ترسیدم، نشستم. چون خوب می‌دانستم اگر قصد کشتنم را داشت، الان زنده نبودم. بعد آرام دستش را روی صورتم کشید و گفت: ترس از جادوگرها را در چشم بیشتر مردم دیدم، اما تو فرق داری. نایت اندیل به چشمانم خیره شد و گفت: در نگاه من خبری از ترس نیست، فقط کنجکاوی. بعد اعتراف کرد تمام این هفته با جادوی نامرئی شدن پشت سرم بوده و همه چیز را دیده، حتی کارهای مشکوکی که قبل از خواب انجام میدادم. پرسیدم چرا تازه حالا خودش را نشان داده. او گفت چند لحظه پیش خدمتکار ارشد برایم شراب آورده بود، اما داخل آن سم ریخته بود. همان لحظه همه چیز را فهمیدم. کسی که فکر می‌کردم قابل اعتماد است، قصد جانم را داشت. از نایت اندیل تشکر کردم، چون همین الان جانم را نجات داده بود. اما او بی تفاوت گفت فقط به خاطر این دخالت کرده که من قبلا آنا را نجات داده بودم و حالا حسابمان صاف شده. اما بعد خبر بزرگتری داد. گفت باید آنا و نانا را با خودش ببرد. وقتی پرسیدم کجا، جواب داد انجمن جادوگران. جایی که جادوگرها می توانند بدون ترس و تبعیض زندگی کنند و لازم نباشد خودشان را پنهان کنند. من گفتم اینجا هم امنیت دارند. اما نایت اندیل آرام نگاهم کرد و گفت یک چیزی هست که تو هنوز ازش خبر نداری. من مخالفت کردم و گفتم الان نمی شود آنا و نانا را به کوه مقدس برد. 2 ماه دیگر فصل ماه‌های شیطانی شروع می شود. کوه‌ها زیر برف دفن می شوند و هیولاها همه جا را پر می کنند. محال بود اجازه بدهم آنها در چنین خطری بروند. پیشنهاد دادم نایت اندیل و بقیه جادوگرها زمستان را در شهر مرزی بمانند و بعد وقتی راه امن شد دنبال کوه مقدس بروند. نایت اندیل مکث کرد، اما گفت حتی اگر من از جادوگرها نترسم، مردم دیگر می ترسند و اگر کلیسا با خبر شود، حمله مرگبار شروع می شود. بعد از من پرسید چرا چنین ریسک بزرگی را قبول می کنم وقتی می توانستم خیلی راحت همه چیز را نادیده بگیرم. جوابم ساده بود. چون آنها برای من مهمند. نایت اندیل لحظه‌ای ساکت شد، اما بعد سوال سنگین‌تری پرسید. حاضری جان آنا را هم به خطر بیاندازی؟ گیج شده بودم. آن وقت حقیقت را گفت. دلیل اصلیش برای بردن آنا فقط امنیت نبود. وقتی یک جادوگر به 18 سالگی میرسد، باید با اولین و خطرناکترین آزمون زندگیش روبرو شود. آزمونی که ممکن است همه چیز را تغییر بدهد. در ماه‌های شیاطین، زمانی که دروازه‌های جهنم باز می‌شوند، جادوگران واقعی بیدار می‌شوند. می‌گویند هر کس تا قبل از 18 سالگی بیدار نشود، دیگر هرگز قدرت واقعی به دست نمی‌آورد. اما این بیداری آغاز یک کابوس است. هر سال در سالگرد بیداری، جادوگر باید عذاب تسخیر شیطانی را تحمل کند. دردی وحشتناک که بدن را تا مرز نابودی می‌برد. خون از پوست جاری می‌شود، چشم‌ها بیرون می‌زنند و اگر نتوانند دوام بیاورند، مرگی دردناک انتظارشان را می‌کشد. تا جایی که فقط تکه‌ای پوست سوخته روی زمین باقی می‌ماند. نایت اندیل می‌گوید بیشتر جادوگران درست در 18 سالگی می‌میرند و به همین دلیل مردم آنها را تجسم زنده شیطان می‌دانند. اما او باور دارد اگر آنا زنده بماند، می‌تواند آینده انجمن را تغییر دهد. چون آنا و نانا کلید اصلی نقشه‌های او هستند. نایت اندیل هنوز امیدوار بود که به دخترها فرصتی برای زنده ماندن بدهم. با اینکه نگران آنا و نانا بودم، قبول کردم آنها را با خود ببرند. اما وقتی همه چیز را برای آنا توضیح دادیم، برخلاف انتظارمان گفت که نمی رود.
نایتندیل درباره تسخیر شیطانی هشدار داد، اما آنا محکم و بدون ترس گفت تنها چیزی که می‌خواهد ماندن کنار من است. حرفش آنقدر سنگین بود که کاملاً بیکلام شدم. در نهایت نایتندیل تصمیم گرفت مدتی در شهر بماند تا هنگام فرارسیدن آن روز به آنا کمک کند. صبح روز بعد همه چیز ترسناکتر شد. کارتر خبر داد که لاستیک، سرمخمتتکار عمارت، شب گذشته مرده است. او را روی بالکن اتاقش پیدا کردند، بدون هیچ نشانه ای از درگیری یا ورود غیرقانونی. و من همان لحظه فهمیدم چه اتفاقی افتاده است. من از همان ابتدا می‌دانستم مرگ لاستیک تصادفی نبوده. هیچ ردی باقی نمانده بود و این فقط نشان می‌داد نایتندیل چقدر خطرناک و حرفه‌ای است. شیطانی با چهره فرشته. صبح روز بعد انگار هیچ اتفاقی نیفتاده وارد اتاقم شد و حتی از صبحانه هم خورد. بعد توضیح داد حالا که قرار است بماند بخشی از نگرانی‌هایم را هم بر عهده گرفته است. او اطلاعاتی درباره کسی که قصد کشتنم را داشت به من داد و حقیقت شوکه کننده ای را فاش کرد. تایر قاتل واقعی نبود. او سمی را داخل دندان توخالیش پنهان کرده و بعد از ظاهر شدن نایتندیل خودکشی کرده بود تا همه چیز شبیه حادثه به نظر برسد. وقتی یادداشت را خواندم، فهمیدم تایر مجبور شده بود برای نجات خواهر ربوده شدهش مرا بکشد. و بدتر از همه این که یکی از برادران خودم پشت این نقشه بود. در جلسه باروف گزارش داد که با فروش مواد معدنی به نصف قیمت بازار 200 سکه طلا به دست آوردند و بعد از پرداخت هزینه ساخت دیوار و غذای مردم هنوز 90 سکه برای گذراندن زمستان باقی مانده است. سپس کارتر توضیح داد که جذب نیروهای شبه نظامی خوب پیش می رود و تقریباً به هدف 100 نفر رسیدند. اما مشکل اصلی آموزش است، چون بیشتر نیروها فقط کشاورز و کارگرند و تجربه‌ای در نبرد با موجودات شیطانی ندارند. وقتی از او خواستم پیشنهادی بدهد، گفت شاید بارون بوریس بتواند آموزش آنها را بر عهده بگیرد. ظاهراً موافقت کردم، اما باروف خندید و گفت کارتر هنوز اشراف را نمی‌شناسد و قلبش بیش از حد پاک است. خودم هم اعتراف کردم، فقط برای خوشحال کردن او قبول کردم، چون می‌دانستم بارون بوریس هرگز برای کسی قدمی بر نمی‌دارد. به باروف اطمینان دادم که قرار نیست مردم با دست خالی بجنگند، چون روی نوع جدیدی از جادو کار می‌کنم که می‌تواند دنیا را تغییر دهد. بعدتر با استفاده از جادوی آتش آنا آزمایشی انجام دادم و به او یاد دادم شعله‌هایش را روی نوک انگشتش متمرکز کند. چیزی شبیه یک بلوتورچ قدرتمند. اما این کار تمام انرژی آنا را گرفت و او خسته در آغوشم افتاد. وقتی درباره پروژه‌ام پرسید، فقط گفتم به زودی همه چیز را خواهد دید و این آغاز عصری جدید است. همان شب نایتندیل مرا غافلگیر کرد. او پیش‌نویس‌های پروژه‌ام را برداشته بود و گفت این اختراع برای انجمن فوق‌العاده ارزشمند است. بعد با صداقتی غیرمنتظره اعتراف کرد که به آنا حسادت می‌کند، چون مدت هاست نه به کسی اعتماد کرده و نه محبت واقعی دیده است. راوی از عمارتی با شکوه می‌گوید که با بهترین سنگ و چوب منطقه ساخته شده و بیش از 150 سکه طلا ارزش دارد. هنگام ورود، بوریس با تعریف‌های اغراق‌آمیز و بی اثر از آنها استقبال می‌کند. اما راوی بیدرنگ اصل موضوع را مطرح می‌کند. شبه نظامیان برای دفاع از شهر به مربی، سلاح و جنگجویان با تجربه نیاز دارند و انتظار می‌رود بوریس شوالیه‌هایش را اعزام کند. بوریس با بهانه خستگی افرادش پس از شکار از کمک واقعی تفره می‌رود و تنها جعبه‌ای کوچک حاوی یک سکه طلا می‌فرستد. کارتر از شدت خشم نزدیک است کنترلش را از دست بدهد، اما راوی با خونسردی از بوریس تشکر می‌کند و بدون جنجال آنجا را ترک می‌کند. در راه بازگشت کارتر عذرخواهی می‌کند، ولی راوی می‌گوید این رفتار را از قبل پیش بینی کرده بود و از دیدن این خساست هم متعجب نشد. اینکه نمی‌توانیم به اشراف برای هیچ چیز تکیه کنیم. برنامه‌ها و روش‌های خودم را برای آموزش شبه نظامیان دارم و حتی اگه یک گروه موقتی و سرسخت باشه، من خیلی زود به همه نشون بده یه شبه نظامی واقعی چی میتونه بکنه. صبح زود
گروهی از داوطلبان شبه نظامی را جلوی دیوار جمع کردم. هیجان زده. با افزایش دستمزد به 10 سکه نقره و وعده غذایی، افراد زیادی برای پیوستن به شبه نظامیان داوطلب شدند، چون برای مردم فقیر همین هم امید بزرگی بود. وونر که همیشه گرسنه به نظر می رسید، سوژه شوخی دیگران شد و سربازها گفتند قبل از دیدن حتی 1 سکه خواهد مرد و دختر میخانه دار محبوبش هم تنها می ماند. اما او با اطمینان جواب داد زنده می ماند و سال بعد از همان دختر خواستگاری می کند. چون تنها انگیزش پول بود تا بتواند خرج ازدواجش را فراهم کند. سپس کارتر ورود فرمانده را اعلام کرد و همه در صف ایستادند. راوی از شجاعتشان برای دفاع از سرزمین تشکر کرد و هشدار داد 1.5 ماه تمرین سخت در انتظارشان است. اما قبول شدگان هر روز 1 تخم مرغ اضافه می‌گیرند. همین وعده کوچک باعث شد بیشتر داوطلبان با انگیزه باقی بمانند. در سفند، در آن شهر مرزی، تخم مرغ غذایی لوکس محسوب می‌شد و وقتی اعلام شد قبول شدگان روزی 1 تخم مرغ اضافه می‌گیرند، همه هیجان زده شدند. راوی سپس بهترین شکارچی شهر، آیرون هچت را معرفی کرد. مردی که کارتر از حضورش راضی نبود. بعد وعده داده شد هر کس در آموزش و نبرد بدرخشد بدون توجه به گذشته‌اش درجه رسمی خواهد گرفت. آیرون هچت نخستین تمرین را آغاز کرد. 30 دقیقه بی حرکت ایستادن بدون تکان دادن حتی 1 عضله. کاری ساده به نظر می رسید اما همه را از پا انداخت. وانر ضعیف‌ترین فرد گروه با تمام توان دوام آورد و موفق شد. پس از پایان تمرین، کارتر خبر داد همه قبول شدند و تخم مرغشان را می گیرند. جمعیت از خوشحالی منفجر شد و برای نخستین بار احساس کردند شاید واقعاً با آنها منصفانه رفتار شود. کارتر دور دوم تمرین را اعلام کرد. اگر همه 30 دقیقه دیگر بی حرکت می ماندند، 2 تخم مرغ می گرفتند. اما با شکست حتی 1 نفر، همه پاداش را از دست می دادند. افراد مردد شدند، ولی وانر با شور فراوان قول داد برای تخم دوم تا آخر دوام بیاورد. هنگام تمرین، کارتر نارضایتیش را بیان کرد و گفت این گروه فقط جمعی بی‌نظمند که در میدان نبرد فرار خواهند کرد. او همچنین نمی‌فهمید ایستادن بی حرکت چه کمکی در نبرد با هیولاهای شیطانی می کند و نسبت به انتخاب آیرون هچت به عنوان کاپیتان تردید داشت، چون او به هیچ پادشاهی تعلق نداشت. راوی از او پرسید آیا با روش‌های معمول می تواند این افراد را ظرف 2 ماه به جنگجو تبدیل کند؟ کارتر گفت حداقل 5 سال زمان لازم است. راوی توضیح داد هدفش ساختن شوالیه نیست، بلکه چیزی متفاوت و ناشناخته است. راوی توضیح داد که هدفش تربیت شوالیه نیست، بلکه می‌خواهد این افراد را به تفنگداران قدرتمند در دنیای قرون وسطایی تبدیل کند. او تأکید کرد آیرون هچ و جادوگران نیز بخشی از شهر مرزی‌اند. سپس دستورالعمل تمرینات آینده را به کارتر داد. در میان آنها آموزش خواندن و نوشتن هم وجود داشت. کارتر متعجب شد که سواد چه ربطی به نبرد دارد. اما راوی گفت ارتش قدرتمند ارتشی باسواد و باهوش است و این درس را از تاریخ بشر آموخته است. بعدتر افراد گروه با شور فراوان غذای خود و تخم مرغ‌هایشان را خوردند و آن را ارزشی همسطح جان دادن می‌دانستند. سپس تمرین بعدی اعلام شد. 3 دور دویدن دور شهر، حتی اگر لازم باشد ضعیف‌ترها را حمل کنند. پاداش موفقیت 1 تخم مرغ دیگر بود و کارتر هنگام رفتن آیرون هچ را تهدید کرد با 1 چشم باز بخوابد. هنگام غروب افراد گروه زیر نظر آیرون هچت به دویدن ادامه دادند. اما ونر که ضعیف‌ترین عضو بود از شدت خستگی فرو ریخت و نزدیک بود غذایش را بالا بیاورد. با این حال چون آن غذا برایش ارزشمند بود دوباره آن را قورت داد و ادامه داد. سرانجام همه تمرین را تمام کردند و 3 نفر جامانده نیز توسط همگروهی‌هایشان حمل شدند، چون حاضر نبودند کسی را پشت سر بگذارند. شب هنگام افراد کنار آتش جشن گرفته بودند که کارتر ناگهان تمرین اضطراری شبانه را اعلام کرد و حتی آیرون هچت هم غافلگیر شد. بعدتر راوی به اتاقش رفت و نایت اندیل را دید که بی‌پروا بیکنش را خورده بود.
او با طعنه رفتار کرد و فهمیده بود تمام هزینه‌های سنگین این برنامه‌ها مستقیما از جیب خود راوی پرداخت می شود. راوی توضیح داد تا وقتی مردم از شهر محافظت کنند، هر سکه‌ای که خرجشان شود ارزش دارد. او به نایتندیل گفت سواد به سربازان کمک می کند بفهمند برای چه می جنگند و این در نبردهای آینده از هر چیز مهمتر است. نایتندیل باور داشت مردم فقط برای سیر کردن شکمشان می جنگند، اما راوی می خواست معنای واقعی مبارزه را به آنها نشان دهد. سپس درباره جادوگران پرسید و فهمید آنها تنها گروهی از ارواح سرگردانند که فقط برای زنده ماندن کنار هم ماندند. روز بعد، پس از یک شب کامل طراحی، راوی شیئی پیچیده شده را آشکار کرد. سلاحی که قرار بود سرنوشت دنیا را تغییر دهد. یک مسکت. او در جنگل آن را به کارتر و آیرون هچت نشان داد و توضیح داد این سلاح با برد زیاد و قدرت مردبارش می تواند دشمنان را از فاصله دور نابود کند. راوی باروتی را که خودش ساخته بود نشان داد و به کارتر و آیرون هچت آموزش داد چگونه مسکت‌ها را پر و شلیک کنند. او هشدار داد لگد اسلحه شدید است و باید آن را محکم نگه دارند. با شلیک نخست هر دو شوکه شدند. گلوله زره فلزی را مثل کاغذ خرد کرد. همان لحظه فهمیدند چرا تمام آن تمرین‌های سخت لازم بوده است. کارتر با هیجان پرسید چند مسکت دیگر وجود دارد، اما راوی گفت فقط همین دو قبضه آمادند و پیش از رسیدن ماه شیطانی تنها دو اسلحه دیگر میتواند بسازد. او تأکید کرد حتی قدرتمندترین سلاح هم بدون اعتماد و وفاداری ارزشی ندارد و تنها جنگجوی واقعی شایسته حمل آن است. کارتر و آیرون هچ سوگند خوردند از این سلاح‌ها برای دفاع از شهر استفاده کنند. در حالی که بوریس پنهانی تمام اطلاعات شبه نظامیان را به رایان عثمان لو می‌داد. چند روز بعد آموزش شبه نظامیان ادامه یافت و گری هاوند کم کم فهمید این تمرین‌ها مردم عادی را به جنگجویان واقعی تبدیل می‌کند. او احترام زیادی برای آیرون هچت قائل شد و توانایی‌هایش را ستود. سپس با برایان روبرو شد و از مهارت شمشیرزنی او شگفت زده شد، تا جایی که گفت اگر به شبه نظامیان بپیوندد، به راحتی نظر شاهزاده رولند را جلب کرده و شوالیه می شود. اما گری هاوند خودش را دست کم گرفت و ترجیح داد فقط نگهبان شهر بماند. بعدتر آن دو در جنگل به گروهی مرموز رسیدند. مردی ژولیده به آنها پیشنهاد داد در ازای همکاری شوالیه شوند. او ادعا کرد عمویش فرد مورد اعتماد دوک است و شاهزاده چهارم به دوک توهین کرده. بنابراین نقشه‌ای برای نفوذ به قلعه شاهزاده در جریان بود، نه ترور مستقیم او. مرد پشمالو نقشه واقعی را فاش کرد. نابود کردن ذخایر غذایی شاهزاده، چون او بیش از هر چیز به تدارکات اهمیت میداد. او قول داد اگر موفق شوند انبارها را بسوزانند، همه شوالیه میشوند و دوک به آنها زمین پاداش میدهد. برایان از شنیدن این نقشه شوکه شد، اما گری هاوند مخالفت کرد و گفت ماه‌های شیاطین امسال ممکن است 4 ماه طول بکشد و سوزاندن غذا یعنی مرگ تمام مردم شهر مرزی. با این حال آنها فهمیدند دیگر راه بازگشتی ندارند. افراد مسلح اطرافشان را گرفته بودند و یا باید همکاری می‌کردند یا همانجا کشته می‌شدند. برایان برای خریدن زمان پرسید چگونه می‌خواهند وارد قلعه شوند. مرد پشمالو یادآوری کرد که برایان قبلاً از گذرگاهی مخفی به چاه قلعه گفته بود و حالا قرار است آنها را از همان مسیر وارد کند. برایان در آستانه وسوسه خیانت با فریاد گری هاوند به واقعیت باز می‌گردد و او را نماد شرافت می‌بیند. مرد پشمالو گری هاوند را می‌کشد و برایان با خشم کنترل شده
آنها را از مسیر مخفی همراهی می کند. اما قصد خیانت ندارد و برای انتقام دوستش وارد قلعه می شود. در انبار با مهاجمان می جنگد و یکی یکی آنها را شکست می دهد. او در نهایت با لرد وایپر شوالیه بدنام روبرو می شود و با وجود مهارتش مغلوب تجربه او می گردد. وایپر او را زخمی و در آستانه مرگ رها می کند تا اعتراف خیانت را به گردن او بیندازد. در لحظه پایانی پسرک شگی برای تمام کردن کارش نزدیک می شود. هوای سرد انبار و صدای نفسهای بریده صحنه را سنگین کرده بود و وایپر با طعنه پیروزی خود را قطعی می دانست، در حالی که پسرک شگی تردید داشت و نزدیک می شد. لحظه آخر. برایان در واپسین لحظات از نرسیدن به انتقام گریهاوند پشیمان است. اما نایتندیل وارد شده و وایپر را متوقف می کند. برایان از شدت جراحت بیهوش می شود. روز بعد در حضور راوی به هوش می آید و حقیقت ماجرا بیان می شود. او به عنوان قهرمان شهر شناخته می شود، هرچند خودش گریهاوند را قهرمان واقعی می داند. راوی به او دلگرمی می دهد و رسیدگی به خانواده گریهاوند را تضمین می کند. وایپر و همدستش زنده اسیر شدند و مجازات می شوند. مشخص می شود آنها با دوک رایان و بوریس مرتبطند و توطئه‌ای بزرگتر در جریان است. همه در انتظار نبرد آینده و ماه‌های شیاطین هستند. با نگرانی. در نهایت راوی تصمیم می‌گیرد شبکه توطئه را زیر نظر بگیرد و برای مقابله با حمله آینده برنامه‌ریزی دقیق‌تری انجام دهد و آماده می‌شود در مرز شهر. بوریس با پیشنهادی برای خرید آزادی وایپر و هیلز با 50 سکه طلا وارد می‌شود. اما راوی با خشم درخواست او را رد می‌کند و یادآوری می‌کند که آنها به جرم آتش زدن تدارکات و تلاش برای ترور شاهزاده محکومند. بوریس ادعا می‌کند از ماجرا بی‌خبر بوده و سعی می‌کند نقش دوک رایان را انکار کند. اما راوی او را تحت فشار قرار می‌دهد و نشان می‌دهد که توطئه فراتر از چند مجرم ساده است. در نهایت اعلام می‌شود مجازات اعدام اجرا خواهد شد و بوریس مجبور می‌شود شاهد آن باشد. روز بعد راوی در جمع شهر همه وقایع را توضیح می‌دهد. از خیانت و توطئه می‌گوید و برایان و گریهاوند را قهرمانان نجات شهر معرفی می‌کند. مردم با خشم واکنش نشان می‌دهند و اعدام انجام می‌شود. پس از آن نایتندیل از راه می‌رسد و راوی از او بابت کمکش تشکر می‌کند. نایتندیل نقش خود را کم اهمیت جلوه می‌دهد و اشاره می‌شود که متخصص مرموزی که کارتر درباره‌اش پرسیده هنوز مخفی مانده و زمان آشکار شدنش نرسیده است. نایتندیل میگوید به اندازه کارتر قوی نیست و وایپر را با ترفند جادویی شکست داده است. به او پیشنهاد میدهم محافظ شخصی شود با حقوق ماهانه 2 سکه و مرخصی با حقوق. او درباره خدا و جادوگران بحث می‌کند و میگوید کلیسا به نام خدا آنها را شکار می‌کند، اما عدالت باید مستقل باشد و خدا باید عدالت را درک کند، وگرنه خدا نیست. برایان به قبر گریهاوند می رود و قول می دهد تا آخر از شهر دفاع کند، حتی به قیمت جانش. در پایان، او قهرمان شهر شناخته می شود و تصمیم می گیرد تا آخرین نفس از مردم دفاع کند و آماده می شود تا در برابر تهدیدهای آینده بجنگد. سابسکرایب کنید، لایک کنید و زنگوله را روشن کنید. پارت بعدی به زودی در انیمه ناما.